صهیونیست‌ها که منصرف نیستن از اهداف خودشون. هدف از نیل تا فرات را که بر زبان آوردن که پس نگرفتن اینها. מה זה? זה הוויז'ן שלי, זה אחד הדברים שחלמתי עליהם, מפת הארץ המובטחת. יפה. הגיע הזמן, קוראים לזה ירושלם. תודה רבה. אתה מתחבר לחזון? מאוד. באמת? מאוד. בישראל השלמה. هنوزم قصدشون این است که برن از نیل تا فرات. منتها استراتژی صهیونیست‌ها اینه: اول با حیله و ترفند جاپای خودشون رو قرص کنن، بعد که جای پا قرص شد با فشار و حمله و آدمکشی و استفاده از زور و خشونت تا جایی که میتوانن برن پیش، تا با یک مقابله جدی روبرو شدن، چه مقابله سیاسی و چه نظامی، متوقف بشن، باز برن تو خط حیله و ترفند تا بتوانن با حیله یه قدم دیگه برن جلو. وقتی یه قدم رفتن جلو، باز مجددا همون فشار و خشونت. این کار رو از 60 سال پیش، از 70 سال پیش تا امروز این کار انجام دادن.